زنی که در نمایش است و زیبایی‌هایش را برای مردان نشان می‌دهد بدترین زن دنیا است. پیامبر خدا چنین زنان را بدترین زن معرفی کرده اند. در روایت بیهقی آمده است که پیامبر خدا درود و رحمت خدا بر او باد می‌فرماید بدترین زنان شما کسانی هستند که خود را به نمایش می‌گذارند، یعنی زیبایی‌های خود را برای مردان بیگانه نشان می‌دهند، با لباس‌های تنگ و نیم برهنه، با لباس‌های جذاب و شهوت‌انگیز به حجاب به نمایش می‌برایند که صدها هزار مرد آنها را تماشا می‌کنند. پناه به خداوند. خواهرم، قسم به ذات پاک خداوند که در روز قیامت این نوار ماندگیت دردی سرت می شود، سخت پشیمان می شوی، گناه هر بیننده را بدوش می گیری و در روز قیامت هزاران بیننده بر علیه تو گواهی می دهند. اونها گواهی می دهند که تو با لباسهای نیم برهنه زیبایی‌هایت را برای مردان نشان می‌دادی. برای هر یک گناهی که در نمایش انجام می‌دهی گواهی می‌دهند. تصور کن 100,000 بیننده گواهی دهند که تو در پیش چشم مردان بیگانه زیبایی‌هایت را نشان دادی. حالت چی می‌شود؟ آیا جواب یافتن می‌توانی؟ خواهرم، از الله بترس. روز حساب و جزا را فراموش نکن که روز جزا و حساب در پیش است.